اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزانی محترم، امروز میخوایم یک مسئله و هم از لحاظ اخلاقی گفتم میتونشیره مسئله اخلاقی و هم مسئله اجتماعی است، هم مسئله فیملی است و او یکی دمونی سوسایتی از مو متاسفانه از خاطر سوشال میدیا بیگر علتهای زیاد است، از خاطر سایت ها بیگر دختر بازی که است در عروج است، یعنی دختر بازی بسیار زیاد است و طرف ناموسی مردم توخکدو بسیار زیاد است. حتی دختر بازی که میگم یعنی است که هر دو طرفه هم امکان داره که روابط های نامشروع و روابط های غیر شرعی که است برقرار شونه. لنگوی سنترار اگر توخ کنی و امیتر دیگه جاهایی که کو ایژوکیشن است. متاسفانه کو ایژوکیشن هم خودشی هم یک موضوع اجتماعی و یک مشکل اجتماعی است که اکثری مذهبی هم گرفتار است. وقتی که ما اعتراض مونی بسیار زیاد که است در شدت ناراض هم شدن بعضیا. خب خیر، ما باید وظیفه خو انجام بدیم. ما میخوایم نقصانات دختر بازی را در خدمت شما عرض کنم. البته از لحاظ روانشناسی و از لحاظ نفسیات، علم نفسیات درباره زیاد که است بیان شده، لیکن ما میخوایم سه نکته را که خود ما مشاهده ما بوده و خود ما نتیجه که است گرفتم او رو میخوایم در خدمت شما بیان کنم. وقتی که دختر و بچه روابط نامشروع یعنی روابط غیر شرعی که است برقرار مونه و بچه که است طرف ناموسی مردم توغونه بزود استی دختر هم که است طرف که است میره دختر یگو کسره ای از خود خو از لحاظ اجتماعی و از لحاظ آثار مو اینفلوئنس منفیش ای است که امکان داره این نتایج را بیده آثار شی. یک امکان داره که یا بچه یا دختر ممکنه خودکشی کنه، بسیار زیاد امکان داره. ممکنه چرا؟ چون که بچه‌ای که دختر را میخواه از دو حال خارج نیست، یا از او دختر میرسه یا از او دختر نمیرسه. اگر از او دختر رسید او بیمانه که چیش نقصانات دیگه در آورده خدمت شما بیانم. اگر از او دختر نرسید اینقدر عشق ازی که از او دختر زیاد است که نرسید، امکان داره که ای در مختلف ناجوریا مبتلا شونه و مختلف درگز و غیره مبتلا شونه و امکان داره که خودکشی هم کنه و دمونه تاریخ موتوق منیم دمونه مختلف سوسایتی ها که از این واقعات که رونما شده. این اگر در صورت ناکام ممکنه که از این مشکلات پیدا شونه. ای امو عشق یک طرفه را و دختر امو دختر هیچ خبر نیست. این بچه که است خالی موره اسکول که چوتی میشه دختر یا از کالج دختر درو خانه خموره درو اونها را چیر منشیره و اذیت مونه اونها را و اگر او دختر با ناموس بود یعنی از خانواده ای بود که با عزت خانواده بود خو او طرفش توجه نمیده، به هر حال او رو تنشن خو میده دیگه. این نفر همین بچه که او تنشن داده یا او را زجر داده و روز از اونجا موره امکان داره که او بیرار خور که است بوره بوگه و گوغید بیرار شی باید غضب باید و ای بچه که است یگو اوگار کنه شیره یا بیزنه یا زخمی که است کنه. لذا اجتماعی نقصانات زیاد است دیگه. هم گفتم اگر خانواده ناموس والا بود دختر تنشن میده از لحاظ روانی که است، ممکنه خودی بچه هم نقصان میگرنه و بیرارش خبر شونه، فیملی زو خبر شونه. اگر دختر از فیملی با عزت نبود، اگر دختر یعنی بود که اون لاوبالی بود، رابطه برقرار کرد، امکان داره که او دختر یک نفر یک بچه جوان دیگه هم که است بیخواه و اون دنبالشی بوره و اون دن سرگلی استاده شونه و از او بعد این دودن بابا این خو بچه اگر خبر شونن که با ای خو هم که از ما روابط برقرار کرده هم که از او روابط برقرار کرده، امکان داره که دو بچه ما بین خو جنگ کنه و دیگه خور که است بکشه و نگو قید که است مو دیدی من سوسایتی خو از خاطر یو دختر فلان بچه دیگر که است کشته. یک دویم نکته ای که بعد از عرصی که مثلا یک بچه یک دختر را که است خوش داره، عالی بچه که است از دختر نرسید، گفتم یا قبل از اینکه از دیگه عرصی کنه ای خودکشی مونه یا در درگز مبتلا میشه. عالی گو باز یگو بچه است که خود برای خود کنترل مونه، دختر هم داشی نرسید از دختر روز سر گلی بیچاره تایم خزایه کده و سر کوچه تایم خزایه کده، سوزیکی دخترو که رفته تایم خزایه کده دیگه. ای علی که است رفته دیگه عرصی مونه، چون که ای علی عرصی کده امکان داره که بعد از عرصی
ای هنوزم فکر چی خیالات چی طرف از دختر یا موضوع کالج ولا باشه که بنی سوزکی ورای دنبال مکده و چیر مکده دشیره ای مسئله کسته داره که انسان که اگر دزی فکر مند و دزی بیماری مند یا دزی سوچ مند امکان خیانت است و دیگه ای که امکان داره که برای زن خود ظلم کنه چرا چون که دیلی ازی ده اونجی است فکری ازی ده اونجی است و امیتر اگر مطلب مثال که طور پر دختر که بچه اگر گو بچه قبلی روابط غیر شرعی داشته باشه ای البای خانه یک بچه دیگه ممکنه این خیانت کسته کنه ممکنه که شویش ده خانه نباشه گو قدی بوره کدی از بچه ملاقاتایی داشته باشه و امکان داره که بچه اگر خبرش نه دختر خبرش نه جنگ و جدل ها زیاد میشه امکان داره که ده طلاق هم کسته بیرسه و سیمین نکته ای که از لحاظ اخلاقی واقعا خطرناک است دمنی روایات کسی که طرف ناموسی مردم توخ کنه کسی که دختری مردم را اذیت کنه عذابهای خدا را باید منتظر شی باید باشه یک نکته ای که دیگه که در خدمت شما بگم پس دختر بازی و پس عشق بازی تمام چیزی که امو نکته اساسی که کارفرما هست او شهوت است او جنسی مسئله است یکی بگم ما محبت خالص منم محبت صاف منم اینها تمام دروغ است و اینها چندانی او تر بگی زیاد کتابی که است نیست لذا امیدوارم از من که این نکات گفتم جوانهای عزیز ناموسی مردم را تنگ نمونین این نکات را البته یک چیز دیگه هم در ذهن آمد که نکاتی که در گفتم این امو عشق بازی دو طرفه است یا عشق بازی طرفی یک طرفه است لیکن اصلی دختر بازی یہ که بچه لبی سڑک است ناموسی مردم بوره اونها را چیر کنه این واقعا ترکی اجازت داده که ناموسی مردم رو تو چیر منی ترکی تو را گفته کار تو جایز است که تو بوری ناموسی مردم رو چیر کنی سوزیکی در اوری از اسکول دختروی مردم در مور تو سرگلی ساده شد طرف از ناکسته چیر کوش سی تی وی زن چیره واقعا اگر خوار است تو رو گو کسمی تر کنه اگر ناموس است تو رو گو کسمی تر کنه تازه گفتم مذهب های قبر باید تو دیات خو باید بیلی جوان های عزیز اگر شما حسینی هستین اگر شما خود زینبی میگیرین اگر شما پیروکار اهل بیت علیهم السلام میگیرین طرف ناموسی مردم طرف خوارای مردم طرف زنای مردم شما نباید توخ کنین نباید اونها را کسی چیر کنین و خواهرام کسته امیدوارم که حجاب خوره و امو حفت خوره کسته حفظ مونه تا ای بچایی که چیر مونه و در شدت کسته که از برخورد کنه یک متکبرانه برخورد کنه تا اینا دیگه برای شما آواز نده و شما چیر کسته نکنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.